خدایا، من بر خویشتن ستم کردم و به سبب نادانی دلیری و گستاخی ورزیدم و به یاد کرده دیرین و احسان پیشین تو نسبت به خویش امید بستم و آرامش یافتم. بار خدایا، ای خداوندگار من، بسا زشتی مرا که پوشانیدی و بسا بلای سنگین را که از من دور گردانیدی و بسا لغزش که مرا از آن نگاه داشتی و بسا ناخوشایندی را که از من باز داشتی و بسا ستایش نیکو که من سزاوار آن نبودم در میان خلق پراکندی. بار خدایا، اندوه و محنت من بزرگ و بدحالیم افزون گشته و کردار نیکم کاستی گرفته و زنجیرهای تعلق زمینگیرم ساخته و طول آرزو مرا از نیل به سود معنوی باز داشته و دنیا با افسون خویش مرا فریب داده و نفس بدفرمای با جنایت خود و سهلنگاری مغرورم ساخته است. ای خداوندگار من، پس از تو درخواست می کنم و به بزرگواریت تو را سوگند می دهم که کردار بد من مانع اجابت دعای من نشود و آن را از تو محجوب نگرداند و با آشکار ساختن راز نهان و گناه پنهان من که بر آن آگاهی مرا رسوا نسازی و بر آنچه در خلوت و تنهایی از کردار زشت و گستاخی و پایداری بر خطا و نادانی و زیادتی خواهش‌های نفسانی و فراموشی به جای آوردم در کیفر آن شتاب نکنی و به عزتت تو را سوگند می دهم که در همه حال بر من رحیم و مهربان باشی. معبود من و پروردگار من، چه کسی را جز تو دارم تا از او خواستار شوم که خسارت و زیان را از من بردارد و در کارم نظر افکند. معبود و خداوندگار من، تو بر من حکمی راندی و من در آن از هوای نفس خویش پیروی کردم و از آرایش نفس که دشمن من است پرهیز نکردم و او مرا به دلخواه خود مغرور ساخت و بفریفت و در این کار قضا نیز او را یاری کرد و من در این امر که به زیانم بود از برخی احکام تو تخطی کردم و با بعضی اوامر تو مخالفت ورزیدم. پس در همه آنچه پیش آمد ستایش و سپاس تو بر من لازم است و بر آنچه که بر من رفت که قضای تو در آن بود و فرمان و آزمایش تو مرا وادار کرد، مرا در آن برهان و حجتی نیست. اینک ای معبود من، پس از آن اهمال و کوتاهی و زیاد روی در هوای نفس به درگاه تو آمدم در حالی که عذرخواه و پشیمان و شکسته حال و بخشایش جو و مقر و معترفم و در چنین حال گریزگاه و پناهی که بدان روی آورم ندارم جز آنکه تو عذرم را بپذیری و به رحمت بیکران خویشت